در این بخش برنامه با خانم مروه امینی، سخنگوی بنیاد انتخابات آزاد و عادلانه افغانستان یا فیفا صحبت میکنیم. خانم امینی با سلام و تشکر از وقتتان. تنها دو روز از اعلام نتایج انتخابات میگذره و تعداد کاندیدانی که تاکنون شکایت خود را ثبت کردن بسیار بالاست. گفته میشه که مهمترین نگرانی این کاندیدات تقلب گسترده است. با عنوان یک نهاد ناظر، عمدترین نگرانی شما چی است؟ بسیار تشکر از شما، هم سلام بر شما همه بیننده و شنونده ما. فساد که در کمیسیون مستقل انتخابات وجود داشت مردم افغانستان را هم نگران ساخته، نهادهای ناظر هم نگران بود. با اینکه پروسه بسیار طولانی شد، بعد از مدت تقریبا نزدیک به 3 ماه ما نتایج ابتدایی را داریم، اما صبح امروز کمیسیون سمشکایت اعلان کرد که ما هنوز هم بالای فیصله ابطال آرا، یعنی اون فیصله نهایی نبود و هنوز هم اینا سرمون فیصله استاد هستند که اگر شکایت ها در یک روز تقریبا 100 شکایت ثبت شد و امروز روز دوم بود، تعداد از شکایت ها امروز هم ثبت شده و این شکایت ها نگران کننده هم است. پس اگر بررسی بکنن و ببینن که رای حل به جز ابطال آرای کابل وجود نداره، شاید ما باسم با تاسف باید بگویم که شاید آرای کابل باسم باطل شوه، چون تقلا و فساد جرایم انتخاباتی به اوج خودش رسیده بود. خانم امینی، شما اشاره کردین، گفتین که احتمال ابطال آرا وجود داره اگر که شکایات به تعداد بیشتر برسن. آرای ولایت کابل یک بار دیگه هم از سوی کمیسیون شکایت انتخاباتی افغانستان باطل اعلام شد، اما کمیسیون مستقل انتخابات او را نپذیرفت. طبق اطلاعات شما، این پروسه تشخیص و جداسازی آرای پاک ناپاک آیا شفاف بوده و تا چی حد شما فکر میکنین که شاید ابطال آرا ممکن باشه؟ بسیار خوب. خب در بحثی که کمیسیون سمشکایات نظر به قانون حق ابطال آرا را دارند و این حق قانونی کمیسیون رسیدگی به شکایت ها است، و زمانی که کمیسیون مستقل انتخابات نپذیرفت، بحث پذیرفتن و نپذیرفتن نیست، بحثی است که قانون برای از اونها اجازه ای کار را داده و امو فیصله امو زمان هم نهایی بود. تجدید نظر در مورد ابطال آرای کابل وجود نداشت. وقتی گفتن باطل است پس باید باطل میشد، که ما با مداخله حکومت همه مشاهده بودیم که گفتن یک بار دیگه تجدید نظر میکنیم. و در بحث جداسازی آرای پاک و ناپاک، زمانی که برای چهارمین بار 700 محل را کمیسیون مستقل انتخابات دوباره بازشماری میکرد، حتی نهادهای ناظر را و ویژه فیفا را اجازه نظارت را ندادند و ما را نگذاشتند که ببینیم در او 700 محل چه میگذره. خانم امینی، ببخشید من صحبتتان قطع میکنم، دلیل از این که از ورود شما جلوگیری شد، از ورود نهاد شما چی است؟ همون زمانی که ما کمیسیون مستقل انتخابات همراهشان به تماس شدیم، یک بار که 23 محله که مشکلات بسیار جدی داشت و فهرست جدول نتایج اسناد بایومتریک و اینا نداشت، تقریبا 2 هفته به تعویق افتاد بازشماری و تفتیش یارا. بعد از 2 هفته کتبا بر ما اینا احوال دادن که 23 محل امروز بازشماری میشه و تفتیش میشه. او زمان بود تا ساعت از آغاز صبح تا ساعت 2:30 بعد از چاش ما منتظر بودیم، اما گفتن کارمندان ما حاضر نشدن، که خودش یک نشان دهنده عدم تعهد کمیسیون مستقل انتخابات است. بعد از او بحث 700 محل دیگه که در میان گذاشته شد و قرار بود برای بار چهارم این محلات توسط کمیسیون مستقل انتخابات و رسیدگی به شکایات های انتخاباتی بررسی شود، فیفا را اجازه نظارت ندادن و گفتن کارت های شما اکسپایر شده. با وجود تلاش های بیش از حد ما که انجام دادیم و تلاش کردیم که به هر گونه میشه ما باید از این 700 محل نظارت داشته باشیم، اما کمیسیون به گونه ما را فریب داد و اصلا نگذاشتن ما از این پروسه نظارت بکنیم و نگران کننده هست برای ما هم. و وقتی با مردم شریک میسازیم، بدون شک در دل از اونها هم یک نگرانی پیدا میشه که بالاخره چی میگذشت که نظارت حقش داده نمیشه. خانم امینی، اگر بسیار کوتاه بفرمایید، طبق تحقیقات نهاد ناظر شما، آیا نتایج از این انتخابات شما هم باور دارین که تقلب گسترده صورت گرفته، یا ای که شما هنوز منتظر هستین که تحقیقات تکمیلی صورت بگیره؟ خب یافته های ما از آغاز پروسه تا حالا، چیزهایی را که ما دیدیم و تقلبات و جرایم انتخاباتی که صورت گرفته، با کمیسیون رسیدگی به شکایت ها ما شریک ساختیم و ان شاءالله امیدوار هستیم که اونا رسیدگی بکنن. در بسی که آیا رضایت داریم از یارا و یا خیر، رضایت ما وابسته به رضایت مردم افغانستان است و این رضایت بعد از ثبت شکایات و نتایج نهایی معلوم خواهد شد. ما ولایت های دیگه را که اعلان کرده بودند، سطح رضایت از اونها دیدیم. ولایت هرات، بلخ، هلمند، تخار، میدان وردک، همه
ایشان معترض هستند، اینا اعتراض دارن و میگن اگر به حرف ما کمیسیون گوش نده شاید ما دروازهای کمیسیون رو ببندیم. پس این خودش نشان دهنده از این است که ما در یک وضعیت بحرانی هستیم. فهرستی که از طرف کمیسیون مستقل انتخابات اعلان شده در بحث کاندیدای کابل، همه ما وقتی ببینیم میفهمیم که تقلب در کدام سطح بوده. درسته. تشکر یک جان از لطفتان، از اینکه در برنامه حضور پیدا کردین. روزتان خوش خانم امینی. تشکر شما.